سلام و عرض ادب خدمت همه بینندگان عزیز به کانال فارسی شو خوش اومد. تو این ویدیو به ریشه جادو و جادوگری در تاریخ باستان میپردازیم. به داستان‌های جالبی پشت پرده جادو در تاریخ باستان نهفته شده که ازش پرده برداری میکنیم. پس این ویدیوی جالب رو از دست ندید و در ادامه با من همراه باشید. شاید براتون جالب باشه که کلمه انگلیسی ماجیک که به فارسی جادو معنی میشه ریشه فارسی داره و از کلمه مگوش و مغ گرفته شده. این کلمه به گروهی از کاهن‌های کهن ایرانی که دارای توانایی‌های خاص معنوی بودن گفته میشده. کلمه مجوز هم عربی همین کلمه مگوشه که اعراب برای اشاره به همه پیروان آیین زرتشتی به کار می‌برده. اما چرا باید کلمه معادل جادو در زبان‌های اروپایی از یونانی گرفته تا انگلیسی از کلمه مغ گرفته شده باشه؟ از نظر یونانی‌های باستان مغان ایرانی توانایی‌های جادوگرانه داشتند. به طور کلی یونانی‌ها باور داشتند که مغان ایرانی جادو رو خلق کردند و اونو به برخی یونانی‌ها هم آموزش دادند. البته از نظر ایرانیان باستان جادوگری یکی از گناهان بزرگ تلقی می‌شد و دومین گناه بعد از قتل رو جادوگری می‌دونستند. البته برخی اوقات هم برای درمان بیماری‌ها از جادوگران استفاده می‌کردند. در بین این مغان یک چهره برجسته وجود داره که تاریخ‌دانان اروپایی عهد باستان اونو نخستین کسی میدونن که کتاب‌هایی در مورد جادو رو نوشته. در متون غربی اسم این شخص اوستانس بود که معادل فارسیش هوشانه تلفظ میشه. اوستانس چهره‌ای مابین افسانه‌ها و واقعیته. اسم اوستانس به عنوان یکی از مغان تنها در متون یونانی و رومی بهش اشاره شد. یکی از نخستین کسایی که در نوشته‌اش به اون اشاره کرده هرمودوروس، یکی از شاگردای افلاطون و اعضای آکادمی اون که در قرن 4 پیش از میلاد زندگی می‌کرده. هرمودوروس اوستانس رو از مغانی می‌دونست که در امتداد سنتی که زرتشت بنا کرده بود فعالیت می‌کرده. یک نویسنده رومی قرن اول میلادی به نام پلینی در کتاب تاریخش نوشته که اوستانس اولین کسی بود که کتاب‌هایی در مورد جادو رو نوشت. پلینی همینطور نوشته که اوستانس در زمان حمله خشایارشا به یونان همراه با اون به یونان رفت و در اونجا جادو یا به قول پلینی این هنر اهریمنی رو به برخی از یونانیان آموزش داد و اونها رو شیفته این توانایی کرد. پلینی گفته که اوستانس انواع مختلفی از جادو و کیمیاگری رو بلد بوده، از جمله پیشگویی به وسیله آب و هوا و ستارگان و چراغ‌ها و همینطور طبق گفته این مورخ رومی اوستانس میتونست ارواح رو از جهان مردگان احضار کنه و با اونا حرف بزنه. اینکه چقدر این گفته‌ها واقعیت داره کاملا نامعلومه و مثل یک راز میمونه و منابع موثقی کمی در موردش وجود داره. با این حال یونانی‌ها سرمنشأ خیلی از هنرها و علومی که در بینشون رواج داشت و از صدقه سر مصر و ایران میدیدن. حتی در انجیل اومده که 3 مغ ایرانی که تونستن تولد حضرت عیسی علیه السلام رو پیشگویی کنن و بعد از تولدش هدایایی رو براش ببرن. مغان‌ها از طایفه‌های مادها بودن که وظایف آیینی رو بر عهده داشتن. این طایفه حتی در دوران هخامنشی هم به امور آیینی رسیدگی می‌کرده، ولی در دوره ساسانیان ورق تغییر کرد و روحانیون قدرت پیدا کردند و مغان به پایین‌ترین سطح خودشون رسید. مغان دانش زیادی در اخترگویی و علم داروشناسی داشتند. همینطور به اصول و تعالیم آیینی هم کاملا مسلط بودند و این علم بعدها در میان غربیان هم فراگیر شد. مغان اینقدر معروف بودند که اسمشون تو کتاب یهودیا و مسیحیا هم ذکر شده. تعریف یهودیا و مسیحیا از مغان این بود که مغان‌ها جادوگران سپیدی هستند که با نیروهای فعال در عناصر طبیعت که برای دیگران ناشناخته است آشنا هستند. در روزگار باستان مغان همواره نقش مشاوران شاه و بلاگردانان جامعه را ایفا می‌کردند. دانش اونا بود که خیلی از سختی‌ها و مصیبت‌ها رو از مردم دور می‌کرد. مذهبیان مسیحی هرچند آیین و باورهای مغان رو محکوم می‌کردند، اما از دانش و معرفتی که مغان‌ها داشتن سوء استفاده کردن و این دانش رو تصاحب کردن و بعد خودشون رو راویان حکمت و عرفان و فلسفه در دوران رنسانس به بقیه معرفی کردن. جادوگرهای معروف دیگه‌ای هم در تاریخ ایران وجود داشتن، ولی معروف
معروفترینشون همین مغان بود. در دوران باستان ایران قوانین سختی رو برای جادوگران وضع کرده بود. البته این قوانین مربوط به دوره ساسانیان میشه. 3 قانون که برای جادوگران وضع کرده بودن اینا بود. 1. در میان احکام دین زرتشت اومده که اگر کسی ببیند که شخص دیگری جادوگری میکند، بر او واجب است که دیگران را از اعمال آن شخص آگاه کند. 2. در حکم دیگر اومده که غذا ندادن به جادوگر گناه نیست، زیرا آن جادوگر سزاوار مرگ بوده. 3. در میان قوانین حقوقی دوره ساسانیان قانونی وجود داشت که به موجب اون اگر جادوگری کسی ثابت میشد، همه اموال اون به حاکم منتقل داده میشد و اگه کسی از اون جادوگر آسیب دیده بود، اموال اون به اون شخص میرسید. دوستان، به پایان این ویدیو رسیدیم. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. تا ویدیو دیگر، خدا نگهدار.